دوستان در این جلسه قراره آموزش بدم که به کمک استریت پله ال شیپ ترسیم کنین. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشید. سلام، من الهام کیانی هستم و با کانال یوتیوب الهام آرکن لایف با شما همراهم. اگر تا به این لحظه کانالتون رو هنوز سابسکرایب نکردید لطفا بزن رو دکمه سابسکرایب، نوتیفیکیشن رو اکتیو کنید که به صورت روزانه آموزش های کاربردی خواهیم داشت. بچه‌ها تو این چند جلسه اخیر ما با پله خیلی سر و کار داشتیم چون مبحث بسیار گسترده پیچیده، ولی اگر تمام مواردی که من توی آموزش ها ذکر کردم رعایت کنید هیچ وقت به مشکل بر نمیخورید. من تمام پله ها رو دارم براتون ترسیم میکنم که در ترسیم هیچ کدوم از اینها دچار مشکل نشین. در این جلسه میخوام آموزش بدم که به کمک استر شما بتونید پله ال شیپ بدون هیچ مشکلی ترسیم کنین و این دومین حالت ترسیم پله به صورت ال هست. بریم وارد رویت بشیم بدون معطلی آموزش رو شروع کنیم. خب دوستان، پروژه جدید باز کردم. بریم وارد یکی از الیویشن ها بشیم. ارتفاع میذارم روی 3 و 10. بریم به کمک استریت یه پله ال شیپ ترسیم کنیم. یه اسکیپ میزنم که از حالت لول خارج بشم، وارد لول 1 میشم و میزنم روی استیر. خب مونولیتیک رو انتخاب میکنم، موارد رو چک میکنم. از لول 1 شروع میشه تا لول 2 میره. 18 تا پله داره. 18 تا پله به هم پیشنهاد داده با رایزر هایت 17 سانت. اکچوال تریت دپس رو میذارم رو 30 سانت و وارد ادیت تایپ میشم. دوپلیکیت میگیرم، اوکی میکنم و تریت دپس رو میذارم رو 30 سانت و ران ویدث رو میذارم رو 1 و 20. وارد ران تایپ میشم، میذارم رو حالت اسموس بمونه. استراکچر دپسمون 15 سانته. مونولیتیکمون رو میذاریم روی کانکریت. اوکی، و همچنین تریت و رایزر رو اکتیو میکنیم تا بهش متریال بدیم. مثل جلسه گذشته بیایم بهشون متریال وود بدیم. میذارم رو حالت اوک. کنترل سی کپی میکنم و با کنترل وی به رایزر هم همین متریال رو نسبت میدم. تریت تیکنس رو یه مقدار کاهش میدم رو 0.3. رایزر رو میذارم روی 2 سانت. نویزینگش 0 باشه. اپلای میکنم، اوکی میکنم و در اینجا بچه ها همون مشکل جلسه پیش رو داریم. در پله های ال شیپ ساپورت قشنگ نمیشه، یعنی دوچار مشکل میشیم اگر بخوایم از ساپورت های موجود در داخل خود تنظیمات استر استفاده کنیم. پس روی نان میذارم باشه، اپلای میکنم، اوکی میکنم و شروع به ترسیم میکنم. میذارم استریت. اولین بازو رو ترسیم میکنم، کلیک میکنم روی صفحه. 10 تا پله میام بالا. اوکی بچه، اینجا برای اینکه بیایم بازوی دوم رو به صورت ال ترسیم کنیم حتما باید لوکیشن لاین رو جاشو عوض کنیم. ببین اگر من الان بخوایم رو حالت سنتر ترسیم کنیم، ببینیم پله ها کجا میفته و این دوچار مشکل میشیم. بعد بذاریم رو حالت رایت و حالا به راحتی بقیه پله ها رو ترسیم میکنیم. بازوی دوم رو انتخاب میکنم. اند وید رایزر رو ببخشید برمیدارم و پله آخر رو ترسیم میکنم. از قسمت ریلینگ میذارم روی نان و اوکی میکنم.
خب دیزایر نامبرمون با اکچوال نامبر آف رایزرمون یکسانه، هیچ مشکل اینجا وجود نداره، همه چی اوکیه، پس نباید هیچ اروری بگیریم. فینیش رو میزنم. میریم به یکی از انویشن ها، میبینیم بله و به صورت بسیار فوق‌العاده ای بدون هیچ اروری تونستیم ترسیم کنیم. میتونیم به یه انویشن دیگه هم بریم که از یه نمای دیگه هم بتونیم نگاه کنیم. میبینید بچه‌ها؟ یعنی امکان نداره. دوستان من یکم سرما خوردم دیگه، ببخشید که هی صدا میگیره. امکان نداره تمام این مواردی که من گفتم در طول آموزش ها رعایت کنید و ارور بگیرید. انقدر آموزش پله کامله که امکان نداره شما مواردی که من در طول آموزش ذکر کردم رو انجام بدید، به درستی طی کنید مراحل رو و دچار ارور و مشکل بشید. اینم از حالت 3D میزنم روی ریالستیک، یکم به کمک این باکس میچرخونمش که شما کامل در تصویر واضح ببینید. میبینین؟ یعنی هیچ ایرادی نداره. شما کاملا پله رو به صورت اجرایی با طی کردن این مراحل ترسیم میکنی. از هر متریالی شما میتونید برای ترسیم پله ال شیپ استفاده کنید. شما میتونید حتی بیاین اینجا و از اسمبل استفاده کنید. استریت رو بزنید. ده تا پله میرم بالا. اینجا اوکی میکنم. چون از قبل لوکیشن لاین رو روی رایت قرار دادیم، الان روی راست هستش، پس ما مشکلی برای ترسیم بازوی دوم نداریم. بازوی دوم رو ترسیم میکنم، انتخابش میکنم، اند رایزر رو بر میدارم و پله آخر ترسیم میکنم. بچه ها همونطور که میدونین و بهتون آموزش دادم، در حالت اسمبل خودش به صورت دیفال استرینگر داره و من استرینگرها رو بر نمیدارم، فقط ریلینگ رو میزنم که روی نان باشه. اوکی میکنم، فینیش میکنم، بریم داخل 3D. میبینید وقتی به صورت پیشفرض با متریال خود اسمبل ترسیم کردم، این متریال اصلیشه، هیچ متریال تغییر ندادم که شما هم استرینگر رو داشته باشید. ببینید که استرینگر در پله های ال شیپ به چه صورت میشه و هم این که بدونید که با انواع مختلف پله شما میتونید پله رو به صورت ال ترسیم کنید. هیچ مشکلی نداره، به راحتی میرسه. میتونیم اینا رو از رو هم برش داریم جاشو تغییر بدیم. میبینید هیچ مشکلی وجود نداره برای ترسیم، فقط این که این استرینگر ها از نظر بصری جذابیت نداره و اگر شما بخواین از استرینگر برای طراحی پلتون استفاده کنین یا از تریک جلسه گذشته استفاده کنین یا اینکه به زودی براتون یه تریک جدید میذارم و یه آموزشی میدم که بتونید خودتون استرینگر ترسیم کنید. ببینید دوستان، اگر من این پله‌ای که با مونولیتیک ترسیمش کردیم انتخاب کنم، ادیت استی رو بزنم، وارد ادیتش بشم و بهش ساپورت بدم، چه رایت ساپورت چه لفت ساپورت، بذارید کلوز بدم که نمای بیشتری داشته باشه. اول اینکه در قسمت اتصالاتش میبینید با مشکل مواجهیم. اینجا اصلا نمای ظاهری قشنگی نداره. از این طرف خوبه، اوکیه.
ولی از این طرف میبینید که زیاد جذابیت نداره. و اگر ما بیایم پلمون رو به صورت، یعنی بیایم استراکچرش رو به صورت استیر کنیم، از حالت اسموس برداریم و بذاریم رو حالت استپ، اپلای کنیم، اوکی کنیم، میبینید دیگه این استرینگره برای ما مشکل ساز میشه. استرینگر تبدیل به حالت استپ نمیشه و جذابیت پله ما رو از بین میبره. خب دوستان، به پایان این جلسه رسیدیم. در این جلسه بهتون آموزش دادم که چگونه با کمک استریت بتونید پله ال شیپ داشته باشید، تنظیماتش به چه صورته، و دیدید در این حالت هم ما نمیتونیم از استرینگر استفاده کنیم و بهترین تریک اینه که از حالت پینت استفاده کنیم و به پلمون استرینگر بدیم. کلا این مورد رو در نظر داشته باشید که اگر آندر استراکچرتون به صورت استپ باشه، شما نمیتونید در طراحیتون از استرینگرهای موجود در خود ادیت تایپ استپ استفاده کنین و اون رو ترسیم کنین. اصلا نمای بصری خوبی نخواهد داشت. اصلا از نظر بصری زیبایی نخواهد داشت. پس ما بهتره که این استرینگرها رو استفاده نکنیم و از همون تریکی که من بهتون گفتم کار رو ارائه بدید. هم میتونید متریال مورد نظر رو انتخاب کنید، با کمک پینت بهش بدید و برای ارائه شما میتونید به کمک اینویزیبل لاین خطوطی که بر روی سطح استرینگر افتاده پاک کنید، اینویزیبل کنید و برای ارائه آماده کنید. این بهترین روش تا اینجا، تا من بعدا در آموزش های آینده، تا در آینده آموزش های ترفند های دیگه‌ای برای تا در جلسات آینده ترفندهای دیگه‌ای بهتون آموزش بدم که بتونید استرینگر بدید به پله هایی که استرینگر بدید به پله هایی که آندر استراکچرش روی حالت چی بود؟ که بتونید استرینگر بدید به پله هایی که به صورت با آندر استراکچر استپ ترسیم کردید و خب دوستان، اگر سوالی در طول مشاهده این ویدیو براتون پیش اومد حتما مطرح کنین، حتما در کامنت ها مطرح کنین، من پاسخگو هستم. با لایک هاتون به من انرژی بدید و اگر این ویدیو براتون مفید بود برای دوستان مهندستون شیر کنین تا اونم از این ویدیو بهره مند بشن. دوستان، مثل همیشه تمرین فراموش نشه. مرسی که تا این لحظه همراه من بودید. خدا نگهدار.